حالا چند بار پای سیب درست کردی اما نتیجه دلخواهتو نگرفتی. اصولا پای سیبا یا سفت میشن یا خشک میشن یا اینکه اصلا پف نمیکنن. اما با این دستوری که من میخوام بهت بگم شما یه پای سیب خیلی عالی و درجه 1 رو درست میکنی که اگه همه نکاتش رو رعایت کنی به یه همچین بافت جذابی میرسی که هم پفش عالیه و هم خیلی نرم و پنبه‌ایه. تازه اگه مواد اولیه رو ببینی متوجه میشی که مواد اولیه خیلی کمی هم میخواد، یعنی کاملا اقتصادیه. مثل بقیه ویدیوهایی که من توی کانالم گذاشتم که اگه برای اولین بار داری به کانال من میای حتما بقیه ویدیوها رو ببین. بریم با هم دیگه ببینیم که به چه موادی نیاز داریم. برای درست کردن این کیک پای سیب که واقعا مشابهش رو هیچ جا پیدا نمی‌کنید، ما مواد خیلی زیادی لازم نداریم. همونجوری که بهتون گفتم تقریبا یه گزینه اقتصادیه و از اونجایی که من میخوام توی ویدیوهام شیرینی و کیکایی به شما آموزش بدم که واقعا بی دردسر باشه، اقتصادی باشه، تو این شرایط گرونی الان خیلی راحت بتونین درست بکنین، پس این پای سیب هم خیلی مواد زیادی نمیخواد. آرد سفید قنادی میخوایم 1 پیمانه. شکر که بازم ترجیحاً از شکر دانه‌ریز اگه استفاده کنیم بهتره، نصف پیمانه. روغن مایع که حتما روغن پخت و پز باشه، 1/3 پیمانه. یه دونه سیب میخوایم که اینجوری حلقه‌ای برشش میزنیم. تخم مرغ 3 عدد. بیکینگ پودر 1 قاشق مرباخوری. وانیل 1/4 قاشق چایخوری و تقریبا 2 قاشق مرباخوری هم پودر دارچین میخوایم که سیبا رو باید بهش آغشته کنیم. حالا بریم با هم دیگه درستش کنیم. اولین کاری که میکنیم تخم مرغامون رو توی ظرف میشکنیم. اصلا نیاز نداره که زرد سفیده هم جدا بشه. 3 تا تخم مرغ داریم که از تخم مرغ متوسط استفاده کنید. سعی کنید تخم مرغاتون خیلی کوچیک نباشه. شکر هم بهش اضافه میکنیم. به همراه وانیل. حالا مثل همه کیک‌های دیگه این مواد رو باید 4-5 دقیقه بزنید. فقط نکتهش اینجاست که انقدر خوب این مواد رو هم بزنید تا کاملا پف کنه، کرمی بشه و رنگش روشن بشه. حداقل 5 دقیقه باید بزنید. با همزن دستی هم میتونید این کار رو انجام بدین که خب یه خورده کارتون سخت‌تر میشه و زمان بیشتری باید بذارید. خب بعد از 5 دقیقه هم زدن به یه همچین بافتی میرسیم. وسط های کارم حتما ظرفتون رو دورگیری انجام بدین. ببینید وقتی که به این بافت رسید حالا روغن رو بهش اضافه میکنیم. روغن مایع رو اضافه میکنیم. تو این مرحله که میخوایم روغن اضافه کنیم دقت کنید که فقط در حد مخلوط شدن بزنید. خیلی زیاد هم نزنید که پف کیکتون میخوابه. همین نکات ریز رو اگه رعایت کنید یه نتیجه خیلی خوب از این پای سیب میتونید بگیرید. خب روغن اضافه کردم و 30 ثانیه در حد مخلوط شدن میزنم. در همین حد کافیه. حالا باید آردو بهش اضافه کنیم. دیگه همزن رو میذاریم کنار. آردو به مواد اضافه میکنیم. آردو از قبل 3 بار الک کردم. بیکینگ پودرم بهش اضافه میکنم و بعد طی 2 مرحله به موادم اضافه میکنم و با همزن دستی هم میزنم. یه مقدار آرد و بیکینگ پودر رو با هم مخلوط کنید و بعد به مواد اضافه کنید. توی این مرحله خیلی آروم به این صورت مواد رو مخلوط میکنیم. اصلا نباید توی این مرحله عجله کنید چون اگه خیلی تند هم بزنید همه زحمتتون هدر میره و پف کیکتون میخوابه.
مابقی آردم اضافه میکنم. طی 2 مرحله خوبه و دوباره خیلی آروم هم میزنم. این یه حالت زیرو رو دارم میکنم به این صورت. خب اینجا برای اینکه مطمئن بشم هیچ گلوله‌ای از آردم نمونده، با لیساک دوباره یه دور چک میکنم. ببینین ته ظرف هم یه مقدار آرد بود. با لیساک کامل مواد رو هم بزنید. لیساک چون همه قسمت‌های ظرف رو تمیز میکنه، هر جا گلوله آردی چسبیده باشه کمک میکنه که حل بشه. مواد پای سیب تقریبا سفته. ببینید یه همچین غلظتی داره، این شکلی خیلی روون نیست. میبینید؟ پس طبیعیه که اگه موادتون سفت شد نگران نباشین. خب مواد من یک دست شد دیگه، خیلی باش بر نمیرم، میذارمش کنار. توی این مرحله فرتون رو بذارین داغ بشه و بعد برین سراغ بقیه مراحل. سیب داشتیم. ببینید سیب رو من حلقه حلقه کردم، با یه ماسوره وسطش رو در آوردم. حالا دارچینی که داریم رو روی سیبا میریزیم. همه جای سیبا رو به دارچین آغشته میکنیم. دیگه مقدار دارچین سلیقه‌ایه، هر چقدر بیشتر بریزین خب خوشمزه تر میشه و اصلا عطر و طعم پای سیب به همین دارچینشه. خب سیبا هم که به دارچین آغشته کردید بذارید کنار. حالا من میرم قالبای پای سیبمو بیارم. خب این قالبا مخصوص درست کردن پای سیبه که از لوازم قنادی میتونید تهیه کنید. تو قالب کیکیازی هم میتونید بریزین و حتی اصلا میتونید داخل یه قالب بزرگ همه مواد رو بریزین و بپزین. خیلی کار برای خودتون سخت نکنید، یعنی با همون موادی که در دسترس هست همیشه میتونید نتیجه خوبی بگیرید. فقط کافیه که شروع کنید و درستش کنید. خب اینا هم که کاغذهای مخصوص پای سیبه، اینا رو هم لوازم قنادی دارن. این مقدار موادی که من درست کردم تقریبا 6 تا 7 تا پای سیب بزرگ بهمون میده، که پای سیبایی هم که تو بازار میبینید تقریبا همین سایزیه. خب من کپسولامو داخلشون رو با کاغذ پر میکنم. حالا برای اینکه کارم راحت تر بشه از قیف استفاده میکنم. قیف هم نبود با قاشق بریزیم. یه دونه قیف پلاستیکی رو میذارم داخل یه لیوان بزرگ و داخلش رو مواد میریزم. فرم که گفتم حتما روشن بکنید با دمای 180 درجه و بذارین که کاملا گرم بشه. سعی کنید که سرعت عمل داشته باشین که موادتون خیلی نمونه تا شما میخواین که کارا رو انجام بدید. قیفمو برش میزنم و یه مقدار توی هر کپسول میریزم. سعی کنید مقدار موادی که توی هر کپسول میریزین به یه مقدار باشه که پفشون یه اندازه بشه. خب من هر کدوم یه چند تا ضربه میزنم که مواد سطحش صاف بشه. اونایی که کمتره رو یه مقدار دیگه اضافه میکنم. حالا سیبایی که حلقه حلقه کردیم و هر کدومو وسطش میذاریم به این صورت. بهتره که برای درست کردن پای سیب حتما از سیب زرد استفاده کنید، یا همون سیب سبز زرد،
سیب قرمز خیلی جالب نمیشه، چون بافت خیلی خوبی نداره خیلی جالب نمیشه. پس پیشنهادم اینه که حتما از سیب زرد استفاده کنید. این دارچینی هم که تهش مونده رو من این مقدار روشون میریزم. ما بقیه مواد رو میریزیم تا کپسولامون پر بشن. یه مقدار هم برای پف مواد جا بذارید. تقریبا 2/3 هر کپسول رو پر کنید کافیه. خب من همه قالبامو پر کردم. الان میره تو فر با دمای 180 درجه. بهتره که اگه فرتون فن داره فن دستکارم روشن کنید. حرارت فقط از پایین باشه و اگر هم فن نداره با همون دمای 180 درجه تقریبا به مدت 20 دقیقه یا نیم ساعت بستگی به فرتون داره میپزه. خب پای سیبامون هم آماده شد. من گذاشتم کامل خنک شه. روشم براتون پودر قند علک کردم که اینجوری حاضر آماده بیارم جلوی دوربین. وسطای کارم که یکیش خورده شد رفت. حالا بریم بافتش هم بهتون نشون بدم. همونجوری که میبینید یه بافت فوق العاده نرم و پنبه‌ای داره که توی دهن آب میشه. بی‌نظیره. خب دوستان متاسفانه ویدئوی من قسمت آخرش صدا نداره. من ازتون عذرخواهی میکنم. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودین. این پای سیبا رو درست کنین، از نتیجه لذت ببرین. یعنی این دستور واقعا بی‌نقصه و به شما یه پای سیب فوق العاده عالی میده. اگه درست کردین حتما تو کامنت ها برام بنویسین، برای دوستاتون هم بفرستین. و اگه تازه داری کانال منو میبینین حتما یه سر به کانالم بزنین و از من حمایت کنین. مرسی از شما. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.